برنده یه لاتاری 156 میلیون دلاری میشی، ولی قرار نیست اونقدر رو عمر کنی که ازش استفاده کنی. نه فقط خودت، بلکه خیلیای دیگه هم قرار سر این پول جونشون از دست بدن. حالا به نظرت شانس با کیه؟ امروز خلاصه فیلم Your Lucky Day رو داریم. سکانس اول تبلیغ لاتاری بزرگ رو داریم به ارزش 156 میلیون دلار. میریم توی یه کوچه جایی که یه دراگ دیلر به اسم استرلینگ داره قرص میفروشه. پسر میگه ببین داداش من پولم کافی نیست، یه کمکی بکن بهم. استرلینگ هم میگه ببین خیریه نیومدی که، قرصا رو پس بده ببینم. رفیق طرف میرسه و از پشت میزنه تو سر استرلینگ و فرار میکنه. استرلینگ میفته دنبالشون، اسلحه‌شو در میاره و تهدید میکنه، ولی شلیک نه. اون دوتا جوونم فلنگو میبندن و فرار میکنن. اینجا کات یه افسر پلیس رفته توی یه فروشگاه، از صاحبش میپرسه که دستشویی کجاست. صاحب فروشگاه هم امیر میگه اون پشته. دو تا مشتری هم توی فروشگاه هستن، یه زن و شوهر که اومدن بستنی بخرن. یکم بعد استرلینگ با یه یارو خرپوله‌ای میاد توی فروشگاه. پیرمرد پولدار میره سمت پیشخون تا بلیت لاتاری بخره. استرلینگ هم میره سمت یخچال که نوشابه برداره. پیرمرد از ایناییه که همه رو از بالا به پایین میبینه به خاطر ثروتی که داره. واسه همین اول نژاد و ملیت امیر، بعدش هم مغازه‌شو مسخره میکنه. وسط تیک انداختنا به اینکه دوست دارم مغازت کوچیکه داغونه و اینا، کارتشو اسکن میکنه و کد درست در میاد. پیرمرد خرپولمون برنده لاتاری میشه. کارتو میده به امیر که اونم چک بکنه و میبینه آره درسته، کد همخونی داره. 156 میلیون دلار جایزه برنده است. امیرم خوشحاله چون به عنوان فروشنده کارت 5% از جایزه رو کاسب میشه. داد و بیدادای پیرمرد توجه استرلینگ رو جلب میکنه. یه فکر میزنه به سرش، میگه این که وضعش خوبه، چرا من نه؟ یه مجله برمیداره، با چسب صورتش رو میپوشونه تا شناسایی نشه. بعدش هم با اسلحه شروع میکنه تهدید کردن پیرمرد تا کارتو ازش بگیره. طرفم مقاومتی نشون نمیده و کارتو میده به استرلینگ. صدای داد و بیدادا توجه اون مأموری که توی دستشویی بود رو جلب میکنه. اسلحه رو در میاره، میره تا ببینه چه خبره. شروع میکنه تهدید کردن استرلینگ که اسلحه تو بنداز زمین، خودت هم برو عقب. الان پیرمرد وسط یکی از پشت یکی از جلو وایساده که جفتشون دارن میکننش تهدید با اسلحه. مأمور تیرو میزنه به قصد استرلینگ اما میخوره به پیرمرد و همونجا کشته میشه. برعکس مأمور چسته است، استرلینگ نشونگیریش خیلی بدک نیست. میزنه به افسر و افقیش میکنه. امیر میره از زیر پیشخون اسلحه‌شو برداره ولی استرلینگ دستشو میخونه. فروشگاه دوربین داره. واسه همین استرلینگ چجوری میشه این آشغالا رو خاموشش کرد؟ امیر میگه پشت مغازه است، برین تا بهت نشون بدم. واسه اینکه کسی نیاد توی مغازه، چراغا رو خاموش میکنن، انگار مغازه تعطیله. اولین کار اینه که بعد از شر جنازه خلاص بشن. استرلینگ تلفن همه رو واسه محکم کاری میگیره. الان این وسط اون کاپل هم گرفتار شدن، آنا و ابراهیم. اومدن یه بستنی بگیرن ولی الان افتادن وسط یه قتل، دزدی و آدمربایی. امیر و ابراهیم جنازه ها رو میبرن توی دستشویی. بعدش هم خونایی که روی زمین ریخته رو تمیز میکنن تا هیچ ردی نمونه. استرلینگ به امیر میگه خب فیلم‌ها رو پاکش کنه تموم. امیرم میگه ببین پسر، به این سادگیام که تو فکر میکنی نیست. پول خیلی زیادیه. برنده باید حتما یه داستانی براش داشته باشه. هر موقع که یکی برنده لاتاری میشه، فروشگاه باید تاییدش بکنه. بعد یه داستان قانع کننده داشته باشی که اونا نفهمن بلیت دزدیه. استرلینگ میفهمه که واسه صاحب شدن به اون پوله انگاری به همشون نیاز داره. واسه همین دستای آنا و ابراهیمو باز میکنه. یه خیلی خوب، بگید نظرتون چیه؟ یه داستان واسش بسازید. قول میدم اگه همه چیز روال پیش بره بهتون درصد میدم. امیر میگه اوکی من کمکت میکنم، اما 10 میلیون از اون پول برای منه، جدا از 5%. آنا ولی قبول نمیکنه. میگه اگه 1% لو بریم هممون بیچاره ایم. ولی ابراهیم شرایطو درک کرده. آنا حامله است و واسه ساختن زندگیشون نیاز دارن به این پول. ابراهیم میگه ما به عنوان شاهد هستیم. 20 میل از اون پول برای ما دوتاست. استرلینگ ولی قبول نمیکنه. میگه نفر 6 میلیون میدم بهتون، اگه هم نمیخواید میتونید برید. آنا میگه اوکی خب بریم. ولی ابراهیم میگه ببین عزیزم، ما این پولو لازم داریم واسه اینکه بتونیم زندگی بچه‌مون رو تضمین کنیم، واسه اینکه دیگه نگرانی نداشته باشیم. وسط جر و بحثا صدای در میاد. امیر از دوربین چک میکنه که ببینه کیه. برادر زن امیر حسنه. حسن هم توی فروشگاه کار میکنه، اومده که شیفت شبو از امیر تحویل بگیره. امیر میگه نگران نباشید، خودم دست به سرش میکنم. حسن میپرسه که دماغت چی شده؟ امیر میگه چیزی نیست، داشتم اینجا تمیزکاری میکردم خوردم زمین. امیر هر کاری میکنه نمیتونه دست به سرش کنه. حسن میاد توی مغازه. وسط جر و بحث حسن امیر یه نگهبانم میاد توی مغازه که سیگار بگیره. امیر داره زور میزنه که هر جور شده شرایطو هندل کنه که پای مأمور میخوره به پوکه تیر و صدا میده. الان توجه همه جلب شده که صدای چی بوده. میرن که ببینن صدا از کجا بوده و چی بوده، ولی چیزی پیدا نمیکنن و برمیگردن. نگهبان که میره، امیر واسه میگه ببین من حالم زیاد خوب نیست، نمیخوام برم خونه، یکم نیاز دارم تنها باشم. واسه همین من امشب جات وای میستم، تو برو همه چیز اوکیه. حسن که میره انگار همه چیز ردیف شده، اما یه مشکل هست. اونم ماشین پیرمرد جلوی دره که داره توجه جلب میکنه. اگه سری گم و گورش نکنن مردم گزارش سرقت میدن و دردسر میشه. آنها میگه یه کاری میتونی بکنی، اینجا هیچ کس تیر نخورده، هیچ اتفاقی
نیافتاده. جنازه ها رو میذاریم توی ماشینم میبریم بندر رو گم و گورش میکنیم. تو اومدی بلیطو گرفتی، برنده شدی، امیرم تایید میکنه و تمام. استلینگ نظرتون چیه جسی تور جنازه رو با اسید حل کنیم ها؟ آنا میگه چرت نگو، چک کن ببین گوشی چیزی همراهش هست یا نه. آنا گوشی پیرمردو چک میکنه. اینجوری که معلومه طرف سفر رفتن رو خیلی دوست داره. شماره تماس یا عکسی هم از خانواده‌اش نیست، انگاری که خانواده‌ای نداشته باشه. واسه همین آنا با اکانت طرف یه سفر یه ماه رزرو میکنه. بعدش هم به منشی دفترش پیام میده و خبر سفر رو میگه. اینجوری تا حدود 1 ماه دیگه هیچکس سراغی ازش نمیگیره. این از پیرمرد. حالا باید یه فکری کرد واسه مأمور. از دستشویی میرن بیرون که پشه میچرخه میره تو حلقه مأمور پلیس. نفسش میگیره و به هوش میاد. مأمور هنوز زنده است. پلیس هنوز گیجه، نمیدونه چی شده، کجاست، که جنازه پیرمردو کنار خودش میبینه و حالا یادش میاد چیکار کرده. ابراهیم و امیر برمیگردن که جنازه پیرمردو ببرن. مأمورم که اسمش کدیه دوباره بی حرکت میمونه که اونا بو نبرن که زنده است، شکی نکنن. وقتی جنازه رو میبرن کدی زنگ میزنه به باباش تا بهش بگه که چی شده و کمکش کنه. پدر کدی اسمش کاپیتان دیکه. خونه کنار 2 تا از دوستاش مشغول عشق و حاله که کدی زنگ میزنه. کدی داستان لاتاری و قتل رو براش تعریف میکنه. دیک و رفقاش همه نظامیان، البته بازنشسته. خود کاپیتان دیک به خاطر همکاریش با خرده فروشای مواد خلع درجه شده. واسه همین پیش خودشون میگن چی بهتر از این، بریم بلیت لاتاری واسه خودمون کاسب بشیم. برمیگردیم توی فروشگاه. جنازه پیرمردو میندازن توی صندوق عقب ماشین خودش. حالا یکی باید سوار ماشین بشه و ماشینو ببره تا بندر. استلینگ این کارو ابراهیم بکنه. اون میگه اوکیه، ولی به شرط اینکه آنام همراه هم باشه. اما استلینگ قبول نمیکنه. میگه اینجا میمونه تا خیالمون جمع بشه، کارتو درست انجام میدی. آنا با ابراهیم حرف میزنه و قانعش میکنه اینکه همه چیز اوکیه و نگرانش نباشه. استلینگ با موبایل زنگ میزنه به گوشی ابراهیم و گوشیو میذاره توی ماشین. تمام تایم باید تماس برقرار باشه که استلینگ بدون ابراهیم دست با خطا نمیکنه. ابراهیم سوار ماشین میشه و میرسه به یه تقاطع ریلی، جایی که قطار داره رد میشه و سر و صدا خیلی زیاده. الان استلینگ صدای ابراهیمو نمیتونه بشنوه. واسه همین ابراهیم پیاده میشه و میگرده دنبال کمک. درسته داستان پول قبول کرده، ولی الان نگران آناست. ولی مثل اینکه ابراهیم خودشو فقط توی دردسر جدید میندازه. یه مأمور به ماشین مشکوک میشه. ابراهیم میره جلو تا داستانو براش یه جوری توضیح بده که مأمور با یه اسپری میزنه تو چشم ابراهیم. بعدش هم با هم درگیر میشن. نتیجه دعوا اینه که ابراهیم یه جنازه دیگر رو اضافه میکنه به داستان. ابراهیم جنازه مأمور رو تا قبل از اینکه کسی بیاد و متوجه بشه میندازه عقب ماشین کنار پیرمرد. توی همین موقعیت کاپیتان دیک و رفقاش با آمادگی کامل اومدن سر وقت فروشگاه. اول از همه اسنایپر تو رو بررسی میکنه تا ببینه چه خبره. امیر مشغول پاک کردن ویدئوی دوربینا میشه. امیر به استلینگ اعتماد نداره. فکر میکنه که اگه استلینگ بفهمه ویدئوها رو پاک کردن قطعا میکشتشون. واسه همین یه چکش برمی‌داره تا خودش پیش دستی بکنه. آنا میخواد منصرفش بکنه، اما انگاری امیر بد پیگیر کشتن استلینگه. همین موقع اسنایپر از بیرون قفل میکنه رو کله استلینگ و شلیک میکنه، ولی ترامتور استلینگ جون سالم به در میبره. بعد صدای تیر کدی از در پشتی میاد تو و اولین کسی که میکشه امیره. استلینگ اول با کدی درگیر میشه، اما بعدش تصمیم میگیره که فرار کنه. به محض اینکه به در نزدیک میشه میره توی تیررس اسنایپر و استلینگ هم کشته میشه. تلفن هنوز وصله و ابراهیم صدای شلیک رو میشنوه، اما کسی جواب نمیده اون ور خط. دیک میره توی مغازه رو بگرده تا ببینه کسی هست یا نه. آنا رو پیدا میکنه که پاکت کشیده شده رو سرش، انگاری یه نفر خفش کرده باشه، ولی دیک نمیتونه اعتماد کنه. واسه همین پا میذاره روی دستش تا ببینه تکون میخوره یا نه. آنا کارو خوب هندل میکنه. دیک میخواد پاشو بذاره روی شکم آنا که صدای ابراهیم از پشت تلفن میشنوه. تلفن قطع میکنه و میره بقیه مغازه رو بگرده. همین موقع آنا با چکش امیر ترتیب دیکو میده. امیر ماشینو گذاشته توی قایق و از شرش خلاص شده. حالا باید سریع برگرده سوپرمارکت تا ببینه چه خبره. دابز رفیق دیکه، میبینه خبری ازش نشده، میره تو ببینه چه خبره. به محض نزدیک شدن دابز آنا با اسلحه بهش شلیک میکنه. بعدش هم بیستیمو برمی‌داره و میگه دارم بهتون هشدار میدم، اگه بیاد توی مغازه بلیط آتیش میزنم. دابز میگه بیستیمو از کجا آوردی؟ آنا میگه از جنازه همین رفیقت که همین الان کشتمش برش داشتم. انگار قضیه خیلی جدیه. کدی حال اوضاعش خرابه، میگه منو زودتر برسونید بیمارستان، ولی واسه کاپیتان راسلج مهمتر از زنده و مرده کدی بلیط لاتاریه. دابز دو به شکه که الان باید چیکار کنی، اما راسلج همه چیز براش شفافه. بلیطو میخواد. ابراهیم که خبر از داستان نداره خودشو میرسونه جلوی در، ولی نمیتونه درو باز کنه به خاطر جنازه استلینگ. دابز و راسلج هم سری خفتش میکنن و میبرن توی ماشین. آنا با واکیتاکی تماس میگیره با راسلج، میگه اول که با اون کاری نداشته باشید، بعدش هم خوب گوش کنید ببینید چی میگم. اگه داستان باورپذیری نداشته باشید اون بلیط به هیچ دردی نمیخوره. برنامه اینه، من یه دختر فقیرم که با شوهر بیچاره‌ام اومدیم سوپرمارکت و برنده کارت لاتاری شدیم، ولی آدم بدا میان که ازمون بدزدنش، اما یه تعداد افسر شجاع ارتش سر میرسن و نجاتمون میدن. اینجوری هم قهرمان میشی هم صاحب نصف پول. ولی مشکل اینه که کاپیتان راسلج دنبال کل پوله، واسه همین دابزو میفرسته سراغش تا کارو
تموم کنه. آنا که میفهمه میره توی یخچال قایم میشه. دابز توی فروشگاه میگرده که پیداش میکنه. آنا یه شیشه نوشابه رو تو سرش میشکونه و شکستاشو میکنه توی گردن دابز. این دومین قتل آناست. آنا یه فکری میزنه به سرش. یه کبریت روشن میکنه و میگیره زیر سنسور آتش. اینجوری صدای آژیر هم آتش نشانی هم پلیس رو میکشونه توی فروشگاه. این آخرین امید آناست واسه اینکه جون سالم به در ببره. خبری از دابز نیست. صدای آژیر هم یعنی که خیلی وقت نمونده. واسه همین کاپیتان راتلج میره که خودش کارو تموم کنه. راتلج امیر رو پیاده میکنه تا از در پشتی بزنه توی فروشگاه. آنا هم زخمی خودش رو میرسونه به جنازه استلینگ تا بلیط رو از جیبش برداره. بعد از برداشتن بلیط، کدی واسه انتقام پدرش شلیک میکنه به شکم آنا. قبل از اینکه تیر خلاص رو به آنا بزنه، ابراهیم میدوه خودش رو سپر آنا میکنه. راتلج خودش رو نزدیک میکنه به کدی و میگه آروم باش پسر. اسلحه رو بیار پایین، با هم حلش میکنیم. ولی حل مشکلش متفاوته. بعد از کشتن کدی، راتلج دست ابراهیم رو باز میکنه. راتلج خوب میدونه واسه صاحب شدن اون پول به جفتشون نیاز داره. پس برنامه عملی کردن همون نقشه آناست. پلیس هم سر میرسه. اینجا کات چند وقت از این قضیه گذشته. کاپیتان راتلج شده مأمور فداکاری که جون دو تا آدم فقیر و بیچاره رو نجات داده. اونا واسه قدردانی ازش نصف پول جایزه رو تقدیمش کردن. آنا هم زایمان کرده و بچه آسیبی ندیده. الان اونا معروف شدن. ملت کلی هدیه و دسته گل فرستادن براشون. همه چیز به خوبی خوشی تموم میشه. البته اگه مردن 7 نفر این وسط رو فاکتور بگیریم. اگه بخوام توی یک کلمه کل فیلم رو توضیح بدم، متوسطه. هم بازیگری‌ها متوسطه، هم دیالوگ‌هایی که توش استفاده میشه متوسطه. کمدیش یه خورده شاید بشه گفت متوسط رو به بالاتره، البته خیلی کمدی زیادی هم نداره. یه چیز جالبی هم که توجهمو جلب کرد در مورد امیر بود. امیر قیافش شبیه به یه مهاجر عربه و برادر زنش هم اسمش حسنه. ولی توی یه جا از فیلم یه دیالوگ فارسی با هم رد و بدل میکنن، اونم شب بخیره. فکر نمی‌کنم عربا لفظ شب بخیر داشته باشن. این یعنی هنوز آمریکایی‌ها فکر میکنن ایرانی‌ها همشون عربن. هنوز. و در پایان اگه بخوام به این فیلم نمره‌ای بدم، نمره من به این فیلم 6.5. شما هم نمره خودتون رو به این فیلم حتما توی کامنت‌ها بنویسید. و اما الان که بحثمون لاتاریه، یه فیلم دیگه با همین مضمون رو می‌خوام بهتون معرفی بکنم. البته خلاقانه‌تر و جالب‌ترش. هر ماه توی شهر یه لاتاری بزرگ برگزار میشه. برنده صاحب 6 میلیون دلار پوله. اما کل شهر این اجازه رو دارن که تا غروب طرفو بکشن. هر کسی که برنده لاتاری رو بکشه، صاحب جایزش میشه. انجام قدر تا غروب اون روز کاملا آزاد و هیچ پیگیری قانونی هم نداره. حالا برنده ها باید از جون خودشون و پولی که برنده شدن محافظت کنن. این یه خطی فیلمه که الان داره رو صفحه بهت ساجست میشه و پیشنهاد میکنم حتما ببینیش. اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایک کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی این ویدیو رو دیدی ازت صمیمانه متشکرم. بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.